بعد این درد پیوسته است سهیل؟ یه روزای بیشتر یه روزای کمتره. بعد الان ببینم تموم. اینی که میگی که دلیلش چیه؟ مثلا با بهش دارو میگن درد نوروپاتیک. خب خب اختلال عصبی، اختلال که عصبا درگیرن هنوز. بعد تو زمانی هم که رکاب میزنی این درد سراغت میاد بعضی وقتا میاد. و اینقدی هست که تا بعد وایستی یا نه؟ یه وقتایی وای میستم، یه وقتایی همونجوری چشامو میبندم رکاب میزنم. بیشتر رکاب میزنم، سفت‌تر رکاب. ولی تو رانندگی خیلی بده. یه وقتایی هستش که مثلا اینقدر شدید میشه دیگه میزنم بغل. میدونی که بزرگترین چالش های من چیه؟ وقتم بشم میفتم. خب پس مجبورم تا یه جایی بیشتر خم نشم. این از این. این اتفاقا ممکنه بیفته. مایه رو میذاری بعد اینجا مثلا دکمه رو میزنی، اینجا مثلا آب میاد. اصلا یه دنیاییه برای خودش. بعد میایم اینجا دیگه، این همه با هم دیگه حرف زدیم، یه قهوه که باید بهت بدم. یه چالش ها رو میبینی چیه داستان؟ من هی میخوام بچرخم توی این شیب و چیزه کج و راست شدنه، اون خودش کلی داستانه. اینو میذاریم اینجا و بعد دکمه رو میزنیم. باز ممکنه سوال پیش خود چه کاری آور رو بریزیم تو دیگه. خب ولی تو نمیدونی چه کیفی داره این کارو کردن. سلام به شما کمپردارا، کمپرسازا و کمپربازا. یک کمپرباز خیلی باحال امروز قراره باهاش صحبت بکنیم. کسی که با هند بایک، این سه چرخه خاص، با یک کاروان سفر میکنه و من اول دوست دارم ببینم که از کی سفر رو شروع کرده. سهیل خوبی؟ ارادت. دردت افتاد؟ اوکی. آره. اولین سفر یادته کی بود؟ چجوری بود؟ ببین من زاده شمالم، شمال به دنیا اومدم، شهر لایجان. بعد خب مادر خدا بیامرزم هر تعطیلاتی که میشد ما رو میبرد خونه پدر بزرگ. اونجا برای من یه بهشت توصیف شده توی کتاب است. خب بعد همش توی این سفر بودیم دیگه. تهران بودیم، مثلا اتوبوسای بنز قدیمی 302 سوار میشدیم. بعدم فکر می‌کردم چقدر بزرگه. پامو میذاشتم رو شیشه، سرمو میذاشتم رو پای مادرم، میرفتیم سفر، میرفتیم شمال. این رفتن به سفر برای من همیشه قشنگ بود، همیشه دوست داشتم. سالها هم ورزش کردم، یعنی از وقتی یادم میاد داشتم ورزش میکردم. حالا بسکتبال حرفه‌ای بود، آمادگی جسمانی، نمیدونم دفاع شخصی، اینا همشون بود تا زمانی که مثلا از سال 88 رفتم تو دنیای کوهنوردی و طبیعت گردی. این عکس این تایلنده. این تایلند، این جزیره کوچانگه. این جزیره کوچانگه. این که دیگه رو ویلچر، این که هیچی. اینا مثلا یه سری از عکسای سفری که با کاروان رفتم. مثلا این عکسو خیلی دوست دارم. این اولین جایی بودش که رفتیم کنار دریا. شب اینجا کنار دریا خوابیدم. اینجا میتونم بگم یه نقطه عطفی بود. وقتی که مادرم فوت کرد سال 88 دیگه یه مقدار به طبیعت گردی و کوهنوردی رو آوردم. کم کم سفرهای من از اون موقع شروع شد.
و وسیله سفرت چی بود؟ من اول کوهنورد بودم، کلا کوهنوردی میکردم. حالا قله‌های شاخص شد، تابستون زمستون. بعد سنگ نوردی، بعد رفتم سراغ دوچرخه. از سال 93 به بعد تمرکزم روی دوچرخه بیشتر شد دیگه. 95 برند خودم رو راه انداختم و از اون موقع هنوز دارم همون کارم انجام میدم. و من سالها تور میبردم دیگه، تورهای دوچرخه میبردم، شهرهای مختلف، حالا کشورها. ولی دوچرخه برای من یه جزوی از زندگیم، نه جزوی از بدنم شد دیگه. الان که رو ویلچر نشستم چرخش جزوی از بدنمه. ولی خیلی جالبه اینم بگم، رفتن آدما، فوت آدما شاید دردناک باشه ولی جزء زندگیه. من پدر بزرگم رو ندیدم ولی میدونم پدر بزرگم علت فوتش تصادف با دوچرخه بوده. واقعا؟ آره، به دوچرخه میخوره، یعنی یه دوچرخه سوار میخورهش و سرش آسیب میبینه. خودم هم که توی یکی از تورام تصادف کردم، آسیب نخاعی دیدم ولی بازم ول نکردم. باید عاشق یه چیزی باشی تا ولش کنی. چی شد دوچرخه رو به عنوان وسیله سفر انتخاب ببین شما وقتی میری طبیعت کردی، میری کوهنوردی، پیاده راه رفتن نهایت مثلا میتونی 20 کیلومتر بری. حالا تو یه روز بگی آقا 20 کیلومتر بری، ولی با دوچرخه میتونی مسافت بیشتری بری. با این تفاوت، حالا با یه وسیله نقلیه موتوری، که با دوچرخه شما بهتر میبینی چون سرعتت کمتره، بیشتر میبینی. تعاملت هم میتونه از اون طرف با مردم بیشتر باشه. حالا من خودم اگه خودم بخوام سفر برم، بیشتر از 2-3 نفر راستش بخوای خیلی دوست ندارم، چون دوست دارم ارتباط بگیرم، با مردم صحبت بکنم، حرف بزنم. وقتی گروهی میری دیگه فرصتی هم پیدا نمی‌کنی واسه تعامل. ولی دوچرخه هم به نظر من تعامله، هم میتونه دید بهتری بهت بده. منم معتقدم که هرچی سرعت سفر کم باشه تمام حواس درگیر میشه و به نظر من سفری لذت بیشتری داره که با تمام حواس، بو، لمس، دیدن، شنیدن، همه اینا تو اون مسیر باشه. سهیل، خیلی ها دوست دارن سفر کنن، پول ندارن. پیشنهاد میکنی که با دوچرخه شروع کنن یا نه این یه قاعده ای داره؟ ببین الان ما تو سال 2024 شرکت های بزرگ مصرفگرایی دارن بسیار باب میکنن، تشدیدش میکنن. برای همینی که نگاه میکنی یه نفر میاد میگه آقا من یه دوچرخه کوهستان دارم، یه دوچرخه کورسی دارم، یه دوچرخه برای سفر دارم، یه دوچرخه برای شهر دارم. اگه برگردیم به عقب نگاه میکنیم بعضی از آدمای بزرگی که دور دنیا رو با دوچرخه رفتن، با اون دوچرخه کوهستان میرفتن، سفر شهر میرفتن، سفرهای برون مرزیشون هم حتی میرفتن. اول اینکه یه مقدار این فکر رو بیاریم بیرون که آقا سفر حتما پول میخواد. اوکی، سفر خارجی قطعا پول میخواد، ولی سفر داخلی شما میتونی حداقل امکاناتت رو حداقل برسونی، بری سفر. حالا یکی میاد میگه نه من حتما میخوام برم مثلا جنوب کشور. آیا تو مثلا تو همین مناطق مثلا سمت لویزان، لواسون، سمت شمال شهر تهران رو همه جاهاشو دیدی چقدر جاهای قشنگ داره؟ یعنی میگه آقا سفر مثلا مقصدهای کوچیک راههای نزدیکتر انتخاب کن، برو، حالتو بهتر میکنه و بعد بره سفرهای بعدیت برنامه‌ریزی بکن. یه لحظه خودم جا خوردم. ما داریم با سهیل کوچکی صحبت میکنیم خیلی راحت درباره سفر و دوچرخه و اصلا یادم رفت که سهیل یه شرایطی داره که واقعا نمیتونه با یه دوچرخه معمولی راحت سفر بکنه. بعد انقدر پررویی که رفته اینم ساخته. چند کیلو وزنه این؟ والا با وسایلش بین 70 تا 75 اینا باید باشه. این هندبایک چقدره؟ 70 کیلو. خودت؟ 80. اول بپرسم که
چه اتفاقی افتاد که این حادثه رو برام یه ذره توضیح بده و بعد بیایم در مورد مدل سفرت، سختیاش و چالشاش صحبت بکنیم. من خب همش در حال سفر بودم دیگه. بیزنس اول من تا قبل از تصادفم سفر بود. به قول بچه‌ها که تور میبرن تور رو تور داشتم. از این تور میومدم میرفتم تور بعدی. یه توری داشتم، مسافرها از آلمان اومده بودن، اونا با یه ماشین دیگه بودن، یه اتوبوس بهتر. من و راننده صندلی‌ها رو باز کردیم، دوچرخه‌ها توی مینیبوس بود. هولوش 14-15 روز بود سفرمون. از شمال کشور بود تا سمت جنوب. روز آخر سفر سمت شیراز، جاده کازرون، منطقه هفت برم. آبان ماه 18 آبان، اولین بارون پاییزی هم که اونجا میزنه. خب چون جاده ترانزیتیه قطعا گازوئیل و دوده و اینها مثل صابون میشه و متاسفانه بی احتیاطی راننده، عملا چون یقین دارم بهش، بی احتیاطی راننده باعث شد که ماشین چپ کنه. و هنوز الان 5 سال گذشته و من نمیدونم من از ماشین پرت شدم بیرون یا منو بیرون کشیدن آسیبم انقدر شدید شد، چون ستون فقرات من جابجا شده بود. کلا ستون فقراتم جابجا شده بود، نخام له شد، دنده‌هام شکست، پام و کتفم، آرنجام آسیب خیلی شدید دید. ولی من قبل از اینم خیلی آسیب دیده بودم. دوچرخه، کوه، سنگ نوردی، اینا کلا همش ورزش ادونچر، ورزشی که آسیب همراهش داره و میدونستم که ممکنه یه وقت توی این برنامه آسیب ببینم. شاید الان گفتنش راحت باشه، یکی برگرده بگه بابا داره اغراق میکنه، ولی وقتی که این اتفاق برای من افتاد بیهوش شدم، داشت بارون میومد. وقتی به هوش اومدم آسمون دقیقاً همین شکلی بود، دقیقاً همین شکلی بود و آفتابو داشتم میدیدم. وقتی به هوش اومدم پاهامو حس نکردم، به صراحت کلام و به صراحت یقین مطمئن شدم که این اتفاق برای من افتاده، چون دیده بودم و اون موقع داشتم چنگ میزدم به همه چی. به این میگفتم ببین یه ساعت پیش داشتم با دوچرخه تک چرخ میزدم و من یه ساعت پیش داشتم با دوچرخه بالای مینیبوس میپریدم پایین و آمبولانس اومد گفتم ببین نگاه کن من یه ساعت پیشم و استوریمو نگاه کن الان ها. خب یار هر کی هم می‌خواست بهم دلداری بده دیگه. و وقتی که حالا بعد از چند روز اون دکتری که توی بیمارستان شهید رجایی شیراز اومد بالا سرم، بهش گفتم دکتر من کی میتونم راه برم، با یه لبخند تلخی برگشت گفت دیگه نمیتونی راه بری. اون شاید اون لحظه برای من بدترین شرایط بود، ولی خب پذیرشش برای من واقعا برای همه سخته، ولی پذیرشش برای من تو یه هفته اتفاق افتاد. یعنی تو یه هفته پذیرفتی ماجرا رو؟ من الان سرچ گوشیمو شاید الان بیارم برات جالب باشه. توی گوشیم سرچ کردم روز سوم تصادف روی تخت بیمارستان چطور با دست رکاب بزنم. دقیقاً همینو سرچ کردم. میدونید چرا من تعجب میکنم؟ خیلی ها وقتی دچار زای نخایی میشن، خب اون خیلی شرایط سختیه، من اصلا نمیتونم تصورشو بکنم. یعنی هر چی بگم این به نظر من کامل نیست، ولی افسردگی میاد سراغش، خوابیدن روی تخت که دیگه تکون نخوره، زخم بستر. تو چجوری رو خودت کار کردی که یه هفته پیدا کردی و ادامه دادی مسیر تو؟ ببین این سوال خیلی ها پرسیدن. اگه من بیام بگم آقا یه نیروی ماورایی من دارم فلان شده، اصلا همچین چیزی نمیشه. خب خانوادم کنارم بودن، پدرم کنارم بود، برادرم کنارم بود، خانوادم از شمال می اومدن. من الان 2 سال متاسفانه از همسرم جدا شدم، ولی خب اون زمان همسرم در کنارم بود بعد از تصادف. ببخشید این شرایط تأثیر گذاشت رو جدایی؟ نمیتونم بگم، اون حالا مسئله شخصی خودمه، ولی هر کسی از آدما ممکنه یک زمانی راهشون از هم دیگه جدا باشه. ولی خب اون زمان که بودیم در کنار هم بودیم، با هم سفر رفتیم، جای مختلف رفتیم. بعد از این اتفاق خب همه اینها در کنارم هم بودن. من دوستای فوق‌العاده‌ای دارم، اینا همشون در کنارم بودن. آدم هیچ وقت نباید فراموش بکنه، چیزهای بد هست، چیزهای خوب هم هست. اگه خوبه باید همیشه تشکر بکنی، اگر بد بوده میگه آقا بد بوده. برای من همیشه دوستام یادآور خاطرات خوب بودن. برگردم به گذشتم یه ریویو بکنم، به زندگیم روزهای خوبم داشتم در زندگی شخصی.
ولی خب راه‌ها جدا شد. ولی خودم این رو در خودم می‌دیدم که آقا من نباید این اتفاق برای من بیفته، من نباید یه گوشه‌ای باشم. یه سوالی رو بچه از من پرسیدن. حالا من تو پیجم یه سری مخاطب دارم، بعد از این اتفاقا مخاطبم بیشتر شد، تعداد فالوورام بیشتر شد. خیلی از دوستان منم که فالو دارن بچهای زاینوخایی هن. یه بار یکیشون با یه لحن شاید شدیدی هم بهم گفت، برگشت گفتش که تو اگه زاینوخایی گردنی میشدی چی کار میکردی؟ به ما 3 مدل زاینوخایی داریم. گردنی از اینجا آسیب میبینه، دستاش هم حتی به درستی کار نمیکنه، حتی انگشتاش ممکنه حس نداشته باشه. سینه ای از اینجا، از قسمت سینه است، و کمری که شایع ترینشه مثل منه. حالا بر من آسیبم مهره T12. من رشته دانشگاهیم نرم افزار بوده، کلا برنامه نویسی کار میکردم. بهش گفتم اگه این اتفاق بر من از اون ناحیه میافتاد قطعا میافتم سراغ اون کار. از اونجا برای خودم درآمد کسب میکردم، سفرمو میرفتم. میدونی باید یه چیزی خطت باشه، اون خط مشت باشه، باید یه چیزی توی فکرت باشه. درسته. اگر من بخوام به یکی بگم آقا اون کسی که مثلا همیشه با ماشین سفر میکرده بهش میگم بیا بریم با دوچرخه، من نمیتونم مزایای با ماشین سفر کردن اون رو درک بکنم. باید چندین بار باهاش برم ببینم اصلا باب میل من هستش یا نه. اونم بخواد بیاد با دوچرخه شاید درک نکنه. نمیتونیم هیچ کسی رو مجاب بکنیم بگیم این سبک بهتر از اون یکی است. درست. اصل داستانه است که سفر رفتن و علاقه داشتنه که باید هر کسی برای خودش تو خودش به وجود بیاره. حالا من یه چیز دیگه جالبه، تو سوالی هستی که قبل از اینکه حادثه ببینی نرم افزار خوندی، یه مسیری رو چیده بودی، وقتی یه محدودیتی برات ایجاد شد به نظر من یه سری ظرفیتات شکوفاتر شد. به من از سال من تا 95 کارمند بودم، تا اوایل سال 95 کارمند بودم. یه روزم این فیلم‌ها دیگه رفتم به مدیرم گفتم آقا حقوق ما رو نمیدی، 18مه. گفت خیلی خوب کار میکنی، حقوقم میخوای؟ گفتم چیکار، من که دارم کارمو میکنم. ولی حالا اینجا یه هفته مرخصی گرفته بودم، رفتم یه دوره مربیگری داشتم، یه هفته مرخصی گرفته بودم. من گفتم ما فردا نمیام سر کار. بعد فکر میکردم که الان من برم بهم زنگ میزنم بیا برگرد، تو شرکت لنگ میمونه. رفتم هیچ اتفاقی هم نیفتاد. واقعا هیچ اتفاقی هم نیفتاد و فهمیدم که رفتن آدم‌ها اگه از یک سازمانی باشه، رفتن آدم هیچ اتفاقی نمیفته، بلوک‌ها دوباره میان دور هم چیده میشن. اونجا فهمیدم که باید برای خودم به درستی کار بکنم، از بلوکامو درست بچینم. برام رفتم سراغ بیزنس خودم، سراغ کار دوچرخه، تخصص دوچرخه، تأسیس باشگاه دوچرخه سواری، حالا فروشگاه دوچرخه و تعمیرات و اینها. ولی زمان نداشتم برای این کار، همش تو تور بودم دیگه. بیزینس من میگم تور بردن بود. من این هفته اگه یه توری داشتم تا ماه بعدم هم پر بود، چون سایت داشتم، سایتمو خودم طراحی کرده بودم. اون زمان سایت خوبی بود، ثبت نام می‌کردن. من شهریور 98 یه سفر رفتم تایلند با دوچرخه. بعد من تو تایلند بودم پیاماش میومد که تور مثلا بعدیت پر شده، تور بعدیت پر شده. خب اینا برای من همش خوب بود. ولی به قول یکی از بچه‌ها گفت این اتفاق برای تو استراحت اجباری بود، نشستن اجباری بود تا ببینی چه چیزهای دیگه‌ای هم میتونی برای خودت داشته باشی. یکی از چیزایی که داشت برای من رفتن سراغ علایق بچگیم بود. مثلا خب من کوهنورد بودم، یه کوهنورد خفنم نبودم ولی بدم نبودم. خیلی قله دارآباد رو دوست داشتم، عشقم قله دارآباد بود. قله دارآباد میرفتم میدویدم، میرفتم قله، میشستم اونجا یه چایی میخوردم با یه کلوچه، میشستم ساعتها شهر رو نگاه میکردم. همیشه دلم میخواست رفتم اونجا بشینم یه کار چوب بکنم، ولی هیچ وقت فرصت یادگیری رو نداشتم.
اولین کاری کردم بعد تصادف هم سراغ کار چوب و چاقو و اینا رفتم. کارگاه زدم اصلا. کارام هم فروختم. الان فرصت ندارم. خب برای خودم بعضی وقتا درست میکنم ولی یاد گرفتم. یا الان تعمیرات تخصصی دوچرخه انجام میدم، تراشکاری انجام میدم، جوشکاری تخصصی انجام میدم. همه این کارها با نشستن اتفاق افتاد. یعنی من رفتم سراغ یادگیری، رفتم یاد گرفتم، هی بیشتر خوندم، بیشتر تمرین کردم، بیشتر تجربه کردم. اگر که من این اتفاق برای من نمیافتاد، خب شاید خیلی از این کارها رو یاد نمیگرفتم. بی‌تعارف همیشه ما نیمه خالی رو میبینیم، نیمه پرش رو بخوام بگم، من از اینکه رو ویلچر نشستم راضی نیستم. اصلا راضی نیستم، چون ویلچر نشستم فقط یکی از مشکلات زاینوخاییه. مشکلات بهداشتی توی سفر، مشکلات محدودیت، این که شما نمیتونی همه جا بری. من الان 5 سال خونه پدرم نرفتم، خونش طبقه سوم، آسانسور نداره. من الان 5 سال خونه خیلی از فامیلام نرفتم. خیلی از جایی که دلم میخواست ببینم رو نمیتونم ببینم. خب محدودیته. ولی یه درای دیگه ای باز شده. مثلا من اون زمان که تصادف کردم بعدش کرونا بود دیگه. اگر من یه اتفاق نمیافتاد، تصادف نمیکردم و اون زمان که تمام تورها عملا رفتن توی سکوت و بایکوت شدن، شاید بیزنس من متلاشی میشد اون موقع. شاید من اون موقع مجبور میشدم یه بیزنس دیگه رو شروع بکنم. ولی موندم پای اون عشقم، موندم همین کار دوچرخه، موندم و ادامه دادم. ببین شما الان داری میگی که تو سفر کار نیست. خب اصلا من کاری به این شغل تریدی و اینا ندارم، ولی من میگم برای هر چیزی یه کاری هست. یکی از فانتزیای خود من که هنوز نتونستم انجامش بدم، چون هر جایی رفتم انقدر دوست و رفیق دارم، به قول بچه‌ها میگن سوال کوچکی هر جا میره هیئت همراه داره. والا اینقدر دوست و رفیق زیاد دارم، خدا رو شکر نمیتونم به این آرزوه برسم. یعنی فانتزیمو اجرا بکنم. شاید آرزوم نباشه، شاید دلم میخواد فقط یه بار انجامش بدم. اینکه برم توی یکی از پارکای اصلی شهر، خب کارهای چوبیمو، دستسازهای چوبیمو درست بکنم، اینجوری آویزون کنم، بگم آقا بیاین بخرید. همونجا هم وایسم. منتها چون خب من باید باشم، همیشه سر کاسبیم باید باشم. بچه‌ام خیلی لطف دارم، میگن آقا ما بیای خودت باشی، بیایم پیشت. موضوع اینه که فرصت نمیشه. مثلا برای این کار باید حداقل 2 روز 3 روز یه جا وایسی بساط بکنی. احتمالاً خیلی سوال دارید درباره سفر با دوچرخه، از کجا شروع بکنیم، چه دوچرخه‌ای بگیریم. محمد تاجران یکی از در واقع دوچرخه سوارای خیلی باحاله که باهاش گفتگو انجام دادیم. 58 کشور رو رکاب زده و این گفتگو رو توی کانال یوتیوب رادیو کمپر، تو کست باکس و سایتمون میتونید بخونید، بشنوید، ببینید. بریم سراغ دوست خوب منم هست عزیزی. بریم سراغ ایده هند بایک. از کجا به ذهنت رسید؟ اومدی سرچ کردی 3 روز بعد از اون حادثه یا هفته بعد از اون حادثه چجوری با دست رکاب بزنی؟ دقیقاً رو تخت بیمارستان 3 روز بعد تصادف سرچ کردم که چطور با دست رکاب بزنم. یه سری عکس و اینا اومد و برم توی آرشیو اینستاگرام هم هست، دقیقاً تاریخش هست که یه عکس یه هندبایی که گذاشتم توی طبیعت، وایساده سر پیچ، بقیه بچه‌ها دارن بغلش میرن. بعد همون رو استوری کردم، نوشتم که چند وقت دیگه با این میام بالا سرتون، حواستون باشه. خب من نزدیک 4000 تا فقط مسافر داشتم، هم سفر داشتم، اینا رو برده بودم سفر. برای اونا اینو گذاشتم، همشون خیلی 90% شاید بیشتر نوشتن نه تو خوب میشی، تو فلان میشی. ولی من دنبال این نبودم که معجزه اتفاق بیفته. معجزه باید درون خودم باشه دیگه. یکی از دوستان آقای رضا مزروعی عزیز کارخونه خط تولید دارن، به من گفت ببین من دارم باگی میسازم، این دیگه حتما کاری نداره، بیا بسازیم دیگه. رفتیم اونجا با هم دیگه ایده دادیم، یه سری وسایل رو با هم دیگه سوار کردیم. یک هندبایی که کاملا مبتدیه،
سنگین با پروفیلای کلفت ساخته شد با ترمزای دیسک سیم و ابتدایی ترین حالت ممکن. مگه نبود نمونهش توی داخل کشورمون یا خارج از کشور که ببین بود. قبل از من یه دوستی ایشون هم ورزشکار بودن، تصادف یعنی آسیب دیدن ایشون، یه نفری براشون ساخته بودن، من باشون ارتباط گرفتم، حالا به دلایلی نشد با ایشون همکاری بکنیم و وقتی بهشون گفتم من هندبایکی میخوام که دوباره به کوه برم، صحبتاشون باعث شد یه جرقه‌ای تو من ایجاد بشه بگی آقا برو خودت بساز. یعنی این صحبته باعث شد من برم فقط مطالعه بکنم، فقط ببینم، فقط یاد بگیرم، نرم افزارهای مختلف، دوستای مختلف. اولیه که ساختیم تو فکرم بود که برم سراغ بعدی دیگه، بریم بعدی که دیگه سیستم کامل، این الان سیستم تعلیق کامل، یعنی چرخ جلو یه سیستم تعلیق داره، سمت راست چرخ عقب یه تعلیق داره، سمت چپش هم تعلیق جداگونه داره. من با این راحت میتونم کوهستان برم، فیلم هم هست تو سرپاینی ها مثلا با ساعت 70. من یه فیلمشو دیدم گفتم این بنده خدا رد داده، شیب بدی بود تو خاکی با سرعت، واقعا تعجب کردم. یعنی با این تالا نخوردی زمین؟ چپ نشده؟ با این خب اول اینکه به کارم اطمینان داشتم، بعد من میگم یه بار زندگی میکنم بذار درست زندگی کنم. ایوالله این چیزیه که منم بهش اعتقاد دارم. بذار درست زندگی، بذار اونجوری که دلم میخواد زندگی کنم، بذار لذت ببرم ازش لذت میبرم. من الان تمام وزنم، تمام توانم گوشتم رو بازوام، بازوها داره این کارو میکنه، ولی مراعاتش هم میکنم، فیزیوتراپیمو میرم، ماساژشو میرم که اینا آسیب نبینه، اینا قراره حالا من ازشون استفاده بکنم. سوزنی یا موتوری دادش؟ وسیله نقلیه منه اون. چرا بازی ازش خوب مراقب؟ 1.5 کمتر باید اینو عوض بکنی بابا، این میشکنه. میدونم. عوض کنم. عمرن اگه اومده بودی برای عوض کردن این لاستیکشون آقا، لاستیک اینا نه، آج از داخله، اینا داخلش آج داره، ایشون آج از داخله. آقا من خیلی دوست دارم ماشینتو ببینم. موضوع اینه که از دوچرخی که به عنوان وسیله نقلیه استفاده میکنید هم باید مراقب این وسیله باشید، چون وسیله‌ای که با جونتون سر کار داره. غیر از اینه؟ نه. خب این که اصلا مرخص توپید. خب دیگه دیدم یعنی برای اون نی. من نمیدونستم. بس برای چی هم می؟ ببر بیرون مریض خیلی بدحاله. برو بیرون مریض خیلی بدحاله. برونیگاش مرخصه. چیه؟ برونیگاش مرخصه، بعد این کاسه چیزش هم شکسته. تو برونیگاش گفتم تو پیتنش مرخص شد دیگه آقا. خب دیگه باید ببینید که تو پیتنه چی بهش میخوره. یه سوالی رو همیشه میپرسید آقا من میخوام کاروان بسازم، کمپر بسازم، خودم بسازم. سهیل کسیه که میگه قبل از اینکه این حادثه براش اتفاق بیفته دانش فنی نداشته، به دست آورده. الان جالب یه کارگاه داره، دستگاه تراش هم داخلش هست، قطعا هم خودش میسازه، یعنی متناسب با نیازش. بنابراین این که شما بسازید یا دیگران باید بسازن، فکر کنم به شرایط خودتون ارتباط پیدا میکنه. آره شرایط خودتونه، دقیقاً شرایطه. ببین من هندبایک رو ساختم، الان نمیدونم میدونی یا نه، من الان هندبایک دارم میسازم برای بچهای زایرونخواهی. بذار یه ذره زود رفتی جلو. زیاد رفتم. خب اونی که اومدی بسازید توی نمونه خارجی بود؟ هندبایک یا نه کاروان؟ نه ما در مورد هندبایک من همون روز سرچ کردم، دلار بود 11800 تومان، یعنی یادم دقیق. هندبایک نمونه امریکایی بود 10900.
10900 $11,000 بود دیگه. با دلار 11800 تومانی اون موقع نزدیک 140 تومن پولش بود. خب من نداشتم. من بعد تصادف فقط نزدیک 100 میلیون وسیله‌های خودم شد، ویلچر و تخت و تشک و اینجور چیزا شد. اولین نمونه رو که ساختیم خب ساده بود، خیلی ساده بود، ولی من باش 2 هفته رفتم جنوب. با همون سنگینه. ببین من با دوستام پاشدیم رفتیم جنوب، وسایل جمع کردیم رفتیم ترمینال جنوب، گفتیم ما می‌خوایم بریم جنوب. گفت آقا بلیط نیست، ماشین نیست. خب از کجا میتونیم بریم؟ بری شیراز، از شیراز برید. بابا من زاینوخایی ام، من زیاد بشینم ممکنه زخم بستر بگیرم. گفتم بابا بریم ولش کن. از تهران سوار اتوبوس شدیم رفتیم شیراز، از شیراز رفتیم بندرعباس. 26 ساعت تو راه بودیم با همین شرایط. من همینجوری تو ماشین نشستم. ببین وقتی مجبوری بشینی باید هم اخلاقت خوب باشه بقیه دوست داشته باشن، هم باید بتونی تحمل بکنی. اگه قرار باشه اخمو باشی، اگه قرار باشه بدعنق باشی، اگه قرار بد اخلاق باشی، اطرافیانت هم نمیتونن تو رو تحمل بکنن. پس شرایط رو پذیرفتم، با پذیرش رفتم سفر. حالا تو سفر چالش، بزرگترین چالش برای یه فرد زاینوخایی مسائل بهداشتیه. چالش ها رو حالا من تو هایلایت اینستاگرام هم هست، سفر اولم واسه جنوب چه کارهایی کردیم. سهیل کوچکی اسم سفرشه. آره آقا بزن اینجا تعریف کنم. یه دونه ویلچر تاشه داشتم، برزنت بود پارچش. بعد خب شما یه فرد عادی میگه من میرم دستشویی، حالا هر جا شد تونستم برم دیگه. ما رفتیم جزیره هنگام، 3 روز موندیم، نیاز به دستشویی بود، دستشویی هم نداشتیم. یه تن ماهی و خالی و داغش کردم، سرخ شد، گذاشتم تو پارچه ویلچره، سوراخش کردم شد توالت فرنگی سیار. دورش هم با گونی درست کردیم شده توالت فرنگی. یعنی اگه بخوای بشه، اگه دنبال ببخشید کلمش نمیدونم چی باشه، اگه دنبال بزک دوزک نباشی میتونی انجام بدی. اگه ایمان داشته باشی به اون هدفی که باید برسی. من تو همون سفر روز دوم سومی که ما توی هنگام بودیم، یه روز رفتیم کنار ساحل، من نشستم روی ساحل، شنای ماسه‌های کنار دریا باعث شد پشتم یه ذره خراش ببینه. من تو جنوب کشور پایین‌ترین نقطه‌ای که تردد هست، سفر میرن همه، اونجا بودم و این خراش عکس فرستادم برای یه نفر که کار درمانگر بود. گفتم آقا من اینجا می اتفاق برای من افتاده، چیکار کنم؟ گفت خطرناکه، ولی یه روز استراحت کن، مثلا کرم بزن فلان. گفتم آجی هیچ چی ندارم، نه کرم دارم نه عسل دارم. آقا عسل بمان. اون یه روز استراحت کرد و بعد دوباره ادامه سفر. ببین یه هندبایی که طرحش رو یه نمونه امریکایی برداشتم، سیستم تعلیق مجزا داره، چرخ جلو تعلیقش اینجاست، چرخ‌های عقب هر کدومشون تعلیق مجزا دارن، ترمز جلوش هیدرولیکه، حالا برای شرکت شیمانو 2 پیستونه، ولی ترمزهای عقب خیلی قوی تره، 4 پیستونه، هر سمتش 4 پیستونه و با دیسکای 203 دیگه تو هر مسیری میتونه وایسه. خدمت عرض بکنم الان این هندبایک آهنیه ولی نمونه آلومینیومشو دارم میسازم. سیستم دندش خیلی ساده است، خیلی امکانات خاصی نداره، ولی مثلا حتی برای وایسادن درجاش با یک کش ترمزشو نگه میداریم که هندبایک تکون نخوره. یه موتور 250 وات تو چرخ جلو داره که گشتاوری تولید بکنه تا من بتونم با سرعت بچه‌ها برم، ولی اگه موتور خاموش باشم مسیرهای کفی رو هلوش 100 کیلومتر هم بدون باتری و موتور رفتم باش. نمونه دیگه هم دارم که اصلا کلا خیلی سبکتره، موتور و اینا هم نداره. و یکی از چیزی که این چرخ رو کاملا تو ایران حداقل میدونم مثل این نیستش، شبیه این نیستش، امکاناتی که داره کمک‌های خیلی حرفه‌ایه. من توی مسیرهای سرپایینی من با این تا سرعت 70 کیلومتر هم توی سنگلاخ اومدم. کمک‌هاش هم اینجوری که هر چقدر سرعتت بیشتر باشه استیبل تره، توی ضربات کوتاه ممکنه بکوبه.
اون نمایشگری که جلو بستی چیه؟ کیلومتر هم نشون میده، چند کیلومتر رفتم و میزان شارژ باتریمو نشون میده. این قسمت هم یه سبد درست کردم، یه دونه کیف دارم، تمام وسایلی که نیازه واسه هندبایکو اینجا با خودم همیشه حملش میکنم. توپیای عقبش توپیای دانهیلیه، قطر 2. برای ذره ذره این تلاش شده. اصلا فکر نکنید کار راحتیه. کارش باشه بگی آقا من میسازم، اوکی میسازم، ولی آیا توجیه داره برای تو اینو بسازی؟ توجیه اقتصادی؟ من برای دل خودم، برای کار خودم، برای خودم ساختم و ازش دارم لذت میبرم. هیچ ادعایی هم در مورد ساختش و چیزا ندارم. هر کی میتونه بسازه بره بسازه، برای دل خودش بسازه. من بیزنس من نیست، منم برای دل خودم و برای بچه‌ای که زای نخایی‌ان میسازم. اولی رو ساختی، رفتی تستشو گرفتی، دیدی که یه سری ضعفا داره، اومدی سراغ دومی. چه تغییراتی روش دادی؟ خب کوهستان و سبکتر. کوهستان سوار بودم. آها. خب من عاشق کوهستان بودم. اومدیم اینو با یکی از دوستامون صالح عزیز با هم دیگه طراحیش کردیم. هر تیکش رو تیکه تیکه آوردیم درست کردیم. مدت ها مونده بود تا به اون شکل برسه دیگه. اینجا قسمت تلخ ماجراست. از اونجایی که جداییمون اتفاق افتاد با همسرم، من برای اینکه بتونم با شرایطم کنار بیام از 7 صبح شروع کردم به کار کردن تا 12 شب که ذهنت مشغول باشه. بی اغراق این کارو کردم. دقیق از 7 صبح تا 12 شب 3 هفته تمام کار کردیم. حالا من میگم کار کردم، دوستام کنارم بودن و تنها نه، چون محدودیت حرکتی که قطعا دارم، ولی خب خیلی از کاراشو خودم انجام دادم. جوشکاریش بود، نمیدونم تراشکاریش بود، خیلی چیزاشو خودم انجام دادم. بعد به مرحله رسید که آماده شد تست بکنیم. تست کردیم، دوستمون سوار شد که ببریم یه 2 تا کوچه پایین‌تر، انقدر دیگه سر صدا کرده بودیم گفتیم ببریم خونه همسایه، خونه خالم، ببریم اونجا با فرز یه ذره کار کنیم. دوستم سوار شد، یهو فرمون رو چرخوند، این از این قسمت اینجا شکست. یعنی تو تستی که فردا ما قراره بریم کجا؟ دشتلار. ما فردا برنامه‌ریزی کردیم بریم دشتلار، هندباک اینجا شکست. جای بسیار مهم میشن. خیلی مهم بود. بعد دیدیم این لوله تو خالیه. همون ضعفی که بود تو لحظه متوجه شدیم. خب اگر من خودم میشستم تست میکردم ممکن بود که یه اتفاق بدی برام بیفته، ولی همونجا اون رو درست کردیم. فرداش هم بدون رنگ کردنش رفتیم دشتلار. بسیارم کیف کردم. با یه دوچرخه قشنگ کمکدار رفتم. کوهنوردا میدونن قله امامزاده عباسعلی کجاست؟ روستای کمرپشت، جنگل لاکمر. من از مسیر بالاش با هندبایک رفتم، از اون قله با همین هندبایک اومدم پایین. منتها بعضی جاش سینگل ترکه، با بچه‌ها کمک کردن با طناب میکشیدن که چرخه نیفته حالا تو دره دیگه. ولی این ساخته شد. بعد از اون دوباره شروع کردم گفتم پس چرا ما مسابقاتش رو نریم تو معلولین؟ تلاش کردیم با کمک بقیه بچه‌ها. اولین سال 1401 مسابقات هندبایک هم تو کشور برگزار شد. من برای اون یه هندبایک سبکتر ساختم، رفتم تو اون مسابقات، خدا رو شکر تونستم اول بشم. سال بعدش یکی دیگه ساختم سبکتر از اون یکی، تو اونم خدا رو شکر تونستم اول بشم. 2 ساله که مسابقاتش هم برگزار شده، تو این 2 سالش هم بود. حالا امسال ببینیم دوباره برگزار میکنه فدراسیون. و الان سهیل کوچکی در واقع مراحلی رو طی کرده که داره واسه دیگران هندبایک میسازه. هندبایک میسازم چون میخوام اون چیزی که خودم تجربه کردم بقیه هم تجربه کنم. میبر چی میپوشم اینو؟ هندبایک به پام آسیب نزنه. اون تسمه ها اینا 1% خدای نکرده پامم بیفته پایین، این مچ پا و اینا رو پوشش میده. برای همینه که شماره پام انقدر بزرگه. من برای یکی از بچه‌ها یه هندبایک ساختم، استفاده کرد. یه استوریش واقعا نشستم براش گریه کردم. رفته بود زیر بارون رکاب زده بود، تنها هم رفته بود. گفت من 17 سال بود که زیر بارون نرفته بودم. الان من به شما بگم آقا یه روز نرو بیرون، این 1 ماه بمون تو خونه، سفر نرو. شما که اهل سفری
اذیت میشی، خیلی اذیت میشی. همه چیز مادیه نیست. اولین هندبایکمون که ساختیم آقا رضا برای من ساخت، دستش هم درد نکنه، بهش گفتم آقا رضا هزینه ساخت و اینا چی؟ گفت ببین آدما باید یه کاری بکنن حال دلشون خوب باشه. من الان که دارم هندبایک کارو میسازم واقعا به فکر بیزنسش نیستم، میخوام اون چیزی که آقا رضا به من یاد داد و بتونم دوباره به نفر بعدی انتقال بدم. حالا منم بگم که چرا اصلا اومدم سراغ سهیل کوچکی، جدای از این که این کاروان جذابه که الان دربارش حرف میزنیم، خیلیاتون پیام میدید که آقا من کارمندم، من نمیتونم برم سفر، آقا من پول ندارم وسیله سفر رو بگیرم. من اومدم سراغ کسی که همه اونا رو دیگه رد داده، کم توانه، ناتوان نیست، کم توانه، ولی الان پیداش نمیکنی، یعنی یا داره وسیله سفر میسازه یا توی سفره. یه کامنتی برامون گذاشته بودن، بهچرخ گفته این هندبایک مجهز به موتور الکترونیکی هست، اگه بنا به داشتن الکتروموتور هست میشد یه سه چرخ کمپردار بدون کاروان ساخت که هم تعادل و کنترل بهتری داشته باشه هم وزنش کمتر باشه. من حرفتو قطع کنم، این آدم رو بلاک کن. این بهچرخ متاسفانه آدم اصلا مریضیه. نه اصلا مریضه و ما کلی با این به چالش خوردیم. من بلاکش کردم، نه شخصش مشخصه کیه، نه ما باید باش کلی صحبت کردیم که بیا مثلا بگو این کی تو. میگه نمیگی، فقط چرا انتقاد میکنی، چرا فقط داری میکوبونی اینو. منم این پیامو دارم به همین خاطر میخونم که منم در دفاع از تو میخوام صحبت بکنم که یه خطش مونده. میگه مگه نمیدونی که با هندبایک نمیشه مسافت طولانی رفت و این که همیشه یه تیم پشتیبانی دنبال سهیله. آقا من امروز یه ساعت کوتاهی رو با سهیل اومدم، به خاطر شرایط الان میبینید ابر آفتاب میشه، یه جایی هم بارون زد. من به سهیل اصرار کردم سهیل این هندبایک رو ببندیم به وانت سری برسیم بالا، قبول نمیکرد. من میرم رکاب میزنم بعدا بخوای نشون بده. بله شما من رکاب نه برو بریم نور میره، زور میشه، به خدا زور میشه. نه سهیل برو آقا با من برو بریم همین. بابا بعدا میره همینو تنبون رو اسفام میکنی، اونو باید کن من برم نه دیرمون میشه سهیل، نه به خدا دیرمون قبول نمیکنم، به خدا دیرمون باید کن من برم بالا. نه باید کن 5 کیلومتر. حتی اگر این باتری اگر روی این هست که به نظر من این دانش علمی فنیه، این در واقع از ضعف یه آدم نیست، این هوش یه آدمه که بیاد ابزار رو به خدمت بگیره تا به هدفش برسه. منم دقیقاً حالا من اصلا حقیقت دنبال نگرده بودم که کی هست و چی هست. نقدی که شما کردی به نظرم نشستی بیرون دایره و اصلا تو شرایط نیستی. یه لحظه اگر بخوای تصور بکنی که یک گوشه این ماجرا رو، حتی من فکر نمی‌کنم با یه دوچرخه معمولی بتونه آدم این اراده روحی رو داشته باشه. من نمیتونم سهیل، واقعا جدی میگم. یعنی یه وقتایی دوست دارم پیاده سفر بکنم، با دوچرخه سفر بکنم، فکر کنم مثلا اگر 10 کیلومتر برم میبرم. ولی تو بیشتر مسافتی که رفتی با این هندبایک چقدر بوده؟ تو یه روز؟ نمیدونم. خب ما الان 3 ساله داریم چالش میذاریم با بچه‌ها، چالش 100 کیلومتر تو شهر. ما تو یه روز 100 کیلومتر با همه دوستامون رکاب زدیم. سال 1403 قبل از سال چالش 103 کیلومتر رکاب زدن شهری رو داشتیم. تو مسیرهای بیرون شهرم 120 یا 130 تا رفتیم. این تنها کامنتی بود که انتقاد کرده بود، انتقاد به نظر من بدون دلیل بود. ولی آقای نصرالله زاده و خیلی های دیگه تون که کامنت و لایک و قلب و فرستاده بودید نوشته که خیلی مرد بزرگی هستی که زندگی رو با این تراژدی که برات رقم زده اینجور پر انرژی شرمنده روح بزرگت کردی. خیلی هم میگم برات لایک فرستادم. قربون شما، مرسی. ببین کلا آدمای اطراف اگر قرار باشه شما بیای همه لایک‌ها رو ببینی، خب به خودت قره بشی، من باید تو همون هندبایک اولیه که ساخته بودم میموندم و دیگه ادامه نمیدادم. بابا من که انجام دادم دیگه. اگرم قرار باشه انتقادا رو ببینیم که آی من الان اینو بسازم این ممکنه بیا به میراد بگیره، اون ممکنه به میراد بگیره. ما تو فضای مجازی چون مجازیه هیچ کس خودشو معرفی نمیکنه، هیچ کس هم خیلی خودشو معرفی نمیکنه. تو نمیدونی این کیه،
پشتوانش کیه، سنش چیه، تحصیلاتش چیه. من اگه برم چند تا کلیپ دانلود بکنم بذارم، من نیستم. ببین من خودم یاد گرفتم، خودم ساختم، خودم رفتم جلو. ما توی ایران به خاطر یه سری از سیاست‌ها و به خاطر دیکته شدن یه سری از چیزهایی که توی ذهنمونه فکر می‌کنیم بعضی چیزا اشتباهه. توی اروپا دو چرخه هایی رو ساختن، سه چرخه است اصلا. سه چرخه هایی ساخته است که صندلی خیلی راحتی داره، مبله، پدال اون جلوی طرف رکاب میزنه و اصلا یه وسیله مثل همین کاروان هم پشتش بار میبره. طرف میخواد تو روز مثلا بره 50 کیلومتر بارای مختلف رو ببره بده. ما چرا یه سری چیزا رو فکر میکنیم نه اصلا نباید باشه، اصلا من باید خودم رو بکشم تا بتونم این کار انجام بدم؟ نه. ببین من برای هر چیزش یه فکری دارم، یه فکری میکنم. گفتم من این بازوها رو باید تا سن، اصلا من دوست دارم 100 سال عمر بکنم، تا 100 سالگیم باید اینا رو سالم نگه دارم. من امید دارم درمان زای نخایی میاد، ولی باید تا 100 سالگی اینو نگه دارم بتونه منو برسونه به جای مختلف. یک، دو، من چرا کاروان ساختم؟ خودت چرا فکر میکنی؟ من اتفاقا الان برام سوال شد. اولا یه بخش از جواب قبلیه موندش که حالا میام سراغ این صحبتت ها، که آقا همیشه یه تیم پشتیبانی دنبال سهیله. سلامت. نه عزیزم نه، یه کاروانه میبریمش الان. بیاین جلوتر ببینید، یکم بیا جلوتر. داریم فیلم برداری میکنیم. نه داریم عزیز، فیلم برداری میکنیم. توی این راه بود. آره همین راه بود، یه چند دقیقه دیگه گفتگومون تموم بشه میریم. این هم یکی از اون چالشایی که ما تو کشورمون داریم، وقتی کمپ سایت نداریم داستان اینجوریه. باش آفتاب آبیه رو ما برمی‌داریم. آره واقعا. یکی از نقدای این بود که آقا مثلا سهیل یه تیم پشتیبانی دنبالشه، منم که دارم برنامه میسازم، تولید محتوا میکنم که تنهایی نمیتونم، یه فیلم برداری باید باشه. خب کسی که از چالشاش اطلاع نداریم، ساده ترینش چالش بهداشتیشو گفت، هنرش اتفاقا اینه که تو سهیل چجوری تیم سازی میکنی. برای من جالبه تو چند نفر با خودت داری میاری. به من پشتیبان، اصلا کلمه پشتیبان خنده داره. من باشگاه دارم، من مدیر یه باشگاهم. بعد من قبل از اونم داشتم دوچرخه سواری میکردم. من نرفتم یه رشته ورزشی و بعدم بیام اینور. من دوستایی داشتم که قبلا با من رکاب میزنن، هنوزم دارم رکاب میزنن. این که من یه برنامه میذارم 50 نفر 60 نفر توی برنامه با یه اعلام کوچیک با من همراه میشن، باعث افتخار منه. من اینو کتمان نمیکنم که من دارم میرم برنامه، مثلا من میرم بازار تهران، وقتی میله گذاشتن اندازه قد من قدم سرپا وایسم 185 یه رو میله گذاشته 2 متر، نمیتونی رد شی. وقتی یه جای گیر میکنم، بچه‌ها هر کدومشون یه طرف هندبایک رو میگیرن، من از اون رد میکنن، این واسه افتخار منه. من انقدر تونستم مخاطب برای خودم جمع بکنم که اگه میگم آقا من میخوام برم فلان جا، بچه‌ها آقا ببریم، میام باهات. این باید جزء افتخارات من باشه. من میگم این یکی از چیزاییه که من بهش میبالم. آخه ما یه جمله رو همیشه شنیدی میگن ما ایرانی‌ها بلد نیستیم کار گروهی بکنیم، تو اینجا در واقع داری گروهی کار میکنی. این یک. دو، ما سفرهایی که داریم میریم، من بعد از آسیبم دارم سفر برگزار میکنم. با بچه‌ها شرط گذاشتیم برنامه ریزی سفر با سهیله، کجا بریم، چه جوری بریم، مجوزاش چه جوریه، برنامه‌ریزیش چه جوریه. ولی من که نمیتونم پاشم به اذن خدا هندبایکمو بلند بکنم بذارم رو سقف ماشین دوباره بیارم بالا، یا گیر کردم بلندشم هندبایکمو هول بدم. یقینا وقتی من دارم به برنامه دیواسیاب فکر میکنم که تا الان 2 بار باهاش رفتم دیواسیاب، به اینم فکر میکنم که 6 کیلومتر آخر مسیر خیلی سربالاییه، چند تا نیروی قوی تو برنامه هستش که بتونه منو ببره. اگر برنامه یه طوری باشه که نتونم برم، یا من تا اینجا بیشتر نمیام، تیمو ضعیف نمیکنم. پارسال که رفتیم دیواسیاب، رفتیم به یه جایی رسیدیم دیدم نه بچه‌ها نمیتونن به من کمک بکنن. دیدم یه ماشین داره میره، یه ماشین داشت میرفت، بهش گفتم آقا میشه من خودمو ببندم بهت؟
گفتم ماشین ها سنگ پرتاب میشه. گفتم فدا سرت بریم. کی میاد جونشو بذاره کف دستش واسه داشته ها و آرزوهاش؟ حاضر این کارو بکنی؟ تو حاضری یه خط رو دستت بیفته؟ تو میدونی من یه دونه برنامه میرم رکاب میزنم تا 3 روزش از کمردرد و دردای نوروپاتیکم شبا خوابم نمیبره. تو قشنگی های خنده هامو میبینی، تو دردای منو نمیبینی، دردامو درک نمیکنی اصلا. تا حالا چه برسه بخوای نقد بکنی. آره موافقم. حالا ما تو برنامه همون دیواسیاب یه ماشینی رد شد، من با طناب خودمو بستم. 4-5 بار هندبایک روی 2 تا چرخ بود. میگم من با جونم گذاشتم سر این راه. یه آرمان برای خودم گذاشتم، یه هدف برای خودم گذاشتم. هیچ وقتم از موزم کوتاه نمیام. برای این دارم میجنگم، دارم براش تلاش میکنم. وقتی که یه چیزی انقدر عاشقانه دوستش داری و روی نقد و متلاشیش میکنی. بابا وانتی شیبا نیومد بالا، یادتون باشه. بعدا نگی سویل کوچکی با وانت اومد، خودش اومد، وانتون پایین مونده. رفت دور بزنه وانت، دور بگیره بیاد. ماشین وقتی دنده یک نمیره با دنده عقب میبریمش بالا. با دنده عقب جالبه، ماشین بهتر داره میره بالا. حالا باید برسیم سراغ این سوال عزیز من. این که خودش 70-80 کیلوه، خودت هم 70-80 کیلو، اینو برای چی ساختی؟ استقلال. بزرگترین دارایی آدما، رو به شما میگم، بزرگترین دارایی آدما استقلالشونه. اگر استقلال یک فرد ازش بگیرید هیچی نداره، هیچی. اگر من به شما بگم میخوای بری فلانجا، باید 2 نفر کنارت باشن. میخوای بری اونجا، این یه زندانی که پابند بهش بس کردن دیگه، یه فرد عادی بهش پابند بس کردن. ما وقتی سفر میرفتیم، کمپ برگزار میکردیم، با بچه‌ها بیرون میرفتیم، من میخواستم از ویلچر برم تو چادر. سعید، مرداد، بچه‌ها یه کمک میدین؟ من میخواستم در بیام، فلانی یه کمک به من میدی؟ اینجا نیازی که کمک کنم. بعد تو خیابونه تهران ما نمیتونیم با ویلچر راحت تردد بکنیم، حالا تو طبیعت پستی بلندی میخوای چیکار کنی؟ گفتم من یه چیزی برای خودم درست بکنم وقتی رفتم سفر نیاز نباشه یکی زیر بغلمو بگیره، یکی بلندم بکنه. بعد شما باید یه جای امنی برای خودت داشته باشی که بتونی کارهای بهداشتی تو بکنی، برای خودت آماده بکنی برای سفر. هی لازم نباشه به یکی بگی. ارتفاعش بر اساس ارتفاع ویلچرمه، داخلش لوازمش بر اساس نیازهای خودمه. پنل خورشیدیش با 3 تا باتری یدک، باتری اول تموم شد از پنل خورشیدی شروع کنم باتری بعدیه رو شارژش کردن. داخلش برای شارژ موبایلم، USB برای شارژ موبایلم. قسمت آشپزی، سینک و گاز و ظرفشویی برای نیازهای خودم. قسمت انبار برای جا کردن وسایل سفر، وسایل بهداشتیم. خب من رشتم گفتم کامپیوتر بود، حالا برقم یه سری چیزا میدونم، مولتی متر رو الان انباری و واکنی هنوز همونجاست وسیله. مولتی متر رو چسبای مختلف و چسبای نواری خیلی قوی و هر ابزاری که نیاز داشته باشه بتونه دوباره این رو اگه تو سفر گیر کرد دوباره به مسیرم ادامه. سویل، از زمانی که این کاروان رو در واقع ساختی و با خودت یدک میکنی میری این ور اون ور، سفرات راحت تر شده، چالشاش چی هست؟ خب ببین، اول این که وقتی که شروع کردم به ساخت، اول ایده ای نداشتم کجا باش برم. وقتی اینو ساختم گفتم بیام یه حرکتی بکنم دیده بشه. دیده شدن نه به معنای معرفی شدن، مشهور شدن. این کار بتونه باعث یه کار دیگه ای بشه. گفتم من از 3 تا استان شمالیش کشور گذر کنم، گلستان، مازندران، گیلان، که با شعار حفظ دریای خزر باشه. من از گرگان شروع کردم و تا لاهیجان زادگاه مادریم رفتم.
حالا چالش‌های خیلی زیادی داشت دیگه، ولی خب یه سری چالش‌هایی که همین الانش هم باش دست و پنجه نرم میکنم نداشتن الان ترمز خود کاروانه. اینو طراحی کردم منتها دیگه انقدر دیگه الان فصل کار ماست فرصت نشد. تعلیق عقبشه که دارم تعلیق عقبم براش درست کردم، باید این قسمت بهش اضافه بشه. بعد از اون قسمت سربالایی داستانه. الان باید 2 تا موتور 250 وات خرید کردم موتوراشو که توی سربالایی بتونه موتور کمک بکنه مسیر رو بریم. ببین 70 کیلو، حالا 70 کیلو 140 کیلو 80 کیلو، من ریاضیم ضعیفه تا اینجا بلدم حساب کنم. 250 60 کیلو. خب 250 60 کیلو با یه موتور 250 وات یقینا امکان پذیر نیست و این بازو هم آرنولد هم نمیتونه این کارو بکنه. ببین ما تو ورزش هوازی قدرت خیلی لازم نداریم، فسفاژن نیست، هوازیه، باید اکسیژن بسوزه، اکسیژن برسونه به عضله بتونه این کار رو انجام بده دیگه. پس باید شما تکرار داشته باشی. من تو یه روز از سفر 5 روزم از گرگان تا لایجان از ساعت 9 صبح تا 10:30 شب رکاب زدم بدون توقف. توقفم شاید نیم ساعت، حالا مثلا 1 رو 20 دقیقه‌ای جایی بوده، ولی همش در حال رکاب زدن بودیم که اون 120 کیلومتر بودش. خب این نیاز به قدرت بدنیه نیست، نیاز به اول به این قدرت ذهنه است، بدونی که آقا باید بری، باید انجام بدی، نمونی وسط کار. یا به خدمت گرفتن ابزار. ما اینو یه مستندی هم در حال ساخت هستش از این ساخت کاروان و این سفر. کسی که داشت مستند رو ساخت آقای فرجی عزیز، آقا وحید که حالا دوست خوب ماست، گفت سویل من از داشتیم میرفتیم گفتم تو روز دوم جمع میکنی، روز دوم میگه آقا بسه برگردیم. اون که با من بود 2 ماه 3 ماه کنار من بود، پر روی من دیده بود، میگفت نه تو روز دوم من فکر میگم جمع میکنی. ولی خب عاشقشم دیگه. بعضیا دیدید میاد میگید که آقا ما بریم موتورمون رو بگیریم پشتش کاروان ببندیم یا 3 چرخی بگیریم کاروان درست بکنیم. تو پیشنهاد میکنی این کارو بکنن؟ ببین خیلی از بچه‌ها بعد از اینکه اینو ساختم، خیلی از بچه‌های دوچرخه‌ای گفتن. دوچرخه‌ای خیلی چیز کردم. ببین اولین داستانش وزنه. خب این الان 70 کیلوه، من بعدی بسازم فکر نمی‌کنم بیشتر از 30 کیلو بشه. دیگه میدونم چجوری بسازم. این استراکچرش آهنه، بعد روش ورق سلاییه، بعد وسطش فومه، بعد روش یه لایه پی وی سیه. من یه شب زیر سیل تو این خوابیدم، توی سرمایه شدید، این تو گرم بود. خب ولی به ترمزش، به موارد ایمنیش و یه نکته خیلی خیلی مهم برای دوچرخه سوار، شما خواهی سبک سفر بکنی. خب دوچرخه سوار الان مثلا دوچرخه‌هایی که داره زیاد میشه به سبک کورسیه، حالا وسایلو میان هر چقدر که میتونن کامپکتش میکنن، جمع جور میکنن که سریعتر بتونن مسافت برن. اگه بخواد یه وسیله این شکلی همراهش باشه قطعا سختش میشه. و یه نکته خیلی مهم، وقتی شما تنها داری سفر میکنی با دوچرخه، یه وقتی لازمه که خودت از دید آدما پنهون بکنی. یعنی چی؟ خب من سالها با دوچرخه خودم سفر رفتم دیگه. حالا جغرافیای کشورمون، آداب و رسومش، فرهنگش همه جا یک شکل نیست. من تو بعضی از شهرها اصلا خودمو نشون نمیدادم شبا که من اینجا کمپ کردم، توی یه گوشه‌ای، توی یه چاله‌ای که کسی من نبینه، با کمترین روشنایی، که یه وقتی خدای نکرده امنیت، آره کسی نیاد بالا سرم وسایلمو برداره بخواد دوچرخه‌مو بدزده. به اینم باید فکر بکنید. با این تو معرض دیدی هر لحظه تو تیررس همه ای. خب من تو این سفر که داشتم میادم کلی بهم تشویق، حالا کلی اومدم مصاحبه، کلی از دوستای شهرهای مختلف، حالا شغلم هم کار دوچرخه است، کلی از بچه‌ها اومدن با هم و قسمتی از مسیر رو با هم همرکاب شدن و این واسه افتخارم بود. ولی خب یه وقتی هستش که میخوای بری سفر، مثلا محمد تاجران
من قبل اینکه سفر رو شروع کنم برام نوشت که سهیل برام وایس فرستاد سهیل وای نستی یا وایسی نمیذارم برنامه رو اجرا بکنی یا برگشتم گفتم که برم ببینم چی میشه دیگه. آخرش گفتم تو محمد اگه من وای نمیستادم خیلی چیزا رو از دست میدادم. آخه از دست دادن اون لحظات برای من الان که ببین من هر لحظه به اون 5 روز فکر میکنم شاید یکی از بهترین دورانهای زندگیم بوده و هی انرژی میگیری. اصلا فوق العاده بود. آفرین. فوق العاده بود. آفرین. آخه وقتی دراز میکشی دردای عصبیت کمتره؟ نه من دراز کشیدن این کمره اینجوری مونده خوش شده دیگه. وقتی دراز میکشی اینا کم صاف میشن واقعا اون لحظه حال خوبی داره. آقا برین شما من موندم. من تیر خوردم. خب یه پردای خوشگل اینجا. خب بذار بشینه. این PWMه خب کنترلگر پنل خورشیدیه. اینجا کلیداش همه رو خودم درست کردم. یه مداری که یکی از دوستا زحمت کشید برام درست کرد برای شارژ باتری هندبایک. این کلیدای چراغ سقفیه. بعد این شارژر گوشیه. اگه گوشی من کجاست بیرونه. اگه گوشی شارژش تموم شده بده برات شارژش بکنم. اینه دیگه خدمت عرض بکنم. این قسمت آره این قسمت انباریمه. اینو زیرش یه سری وسایل بهداشتی گذاشتم همیشه پر میکنمش اونجا هست وسایل بهداشتی با یه سری وسایل ضروری خود کاروان مثل چسب و پیچ و مهر و ابزارهای که برای این کاروان لازمه رو دیگه همونجا گذاشتم دیگه بهش دست نمیزنم. 3 تا تاخچه درست کردم برای کارهای وسایل ریز. مثلا یه پاور بانک یه دونه 6000 میلی آمپر رو با یه دونه پروژکتور که اینو اینجا گذاشتم بس مخصوص همین گذاشتم که بهش دست نزنم. خیلی نورش زیاده واسه شبا. بعد این قسمت هم شبا میخوام بخوابم کلاه و دستکش و وسایل رکاب زدنم و اینا رو میذارم که به پام نخوره. این قسمت هم یه سری چیزایی که ممکنه بیفته ریز باشه رو همه رو اینجا گذاشتم. این لایه چوب ورق سلاه، پشتش فومای پلیورتانه، روش لایه PVCه. همه اینم چند دست رنگ ضد آب خورده. خود این چوبا چند دستم رنگ ضد آب خوردن ولی برای خودم درست شده دیگه. یعنی به اندازه قد خودم طولش برای قد خودم برای خودم درست شده. یعنی برای خودم درستش کردم. سهیل برای حموم دستشویی چی کار میکنی؟ این زیر یه چیز دارم دوش سیار دارم. دوش از همین شارژر PWM برق 12 ولت میگیره. شیرشو میذارم داخل مخزن آب از همونجا هم دوش میگیرم. پمپ مکش داره. پمپ مکش داره آره. بعد با آب برای گرم چیکار میکنی؟ چجوری آب گرم؟ یه مخزن کیسه 10 لیتریه مشکی رنگه میذاری یکم تو آفتاب میمونه. با اون اگرم که حالا جایی باشیم سرد باشه با گاز اول آبو گرم میکنم ولرم آماده میکنم. بعد من تو شرایط مثلا اگه قرار باشه شرایطم خیلی بحرانی باشه یه سری دستمال مرطوبای مخصوص معلولین و سالمندان هست اصلا مخصوص سفره حمومه در اصل یعنی برای حموم کردنه. دستمال مرطوبای حوله‌ایه. با اونا هر شب خودمو تمیز میکنم تا به یه جای استیبل برسم بعد دوش بگیرم چون اگه تو سفر مریض بشم قطعا میتونه خیلی برام دردسر درست بکنه. برای دستشویی هم یه ویلچر تاشو قابل حمل خیلی سبک اولش 2 کیلوه. اونه که وصل میشه به خود کاروان این بغل که بتونم از آبم استفاده بکنم دیگه. دمت گرم. من تقریبا سوالایی که پرسیده بودن رو دسته‌بندی کردم و پرسیدم. اگر فکر میکنی نکته‌ای هست که درباره هندبایک و کاروان این فکر میکنم تقریبا میشه بگیم اولین هندبایکیه که کاروان داره. این اولین هندبایکیه که کاروان داره تو دنیاست و اولین کاروان دوچرخه ایرانه. کسی تا الان کاروانی نساخته که با دوچرخه بخواد حملش بکنه و باهاش سفرم بره. من باهاش سفرم رفتم
5 روز 500 کیلومتر رفتم. یه ذره از چالشات دوست دارم بگی. از زمانی که ببین من الان دارم راه میرم راست خط تابه رو ببینم نبینم، جای پارک رو ببینم نبینم، عادیه برای من. خیلی تو وقتی گله و شکایت نیستم خب، ولی توصیه دارم واقعا. ببین من برنامه دعوت میشم، سخنرانی میرم، رادیو، حالا تلویزیون یعنی کمتر میرم، ولی یه جمله میگم: ظاهر زندگی دیگران رو با باطن زندگی خودتون مقایسه نکنید. خیلی چیزا از دور قشنگن. دنیای مجازی متاسفانه یا خوشبختانه با مجازی بودنش یه سری جسارت ها به بعضیا داده و شما دارید از اون شخص یا از اون گروه پیروی میکنید که ممکنه زندگیتون رو نابود بکنه. و همینطور هم همین مجازی میتونه زندگی شما رو دگرگون بکنه، میتونه باعث پیشرفت شما بشه. این شمایید که انتخاب میکنید چجوری ازش استفاده بکنید. با اومدن رسانه ها خیلی چیزا رو شده، خیلی چیزا برای مردم آسون شده. الان تو فضای مجازی نگاه میکنی هر کسی برای تولید محتوا یه چیزی داره میسازه، وایرال میشه، دیده میشه. فکر نکنید اون شخص داره این کارو میکنه خیلیاشو عشقشه. خیلیاشو عشقشو نیست. خیلی برای اون تولید محتوایی داره این کار انجام میده. خیلی هاشون داره وایرال شدنه داره این کار انجام میده. فکر نکنید کار راحتیه. این کاروان اسم داره، اسمش الیه است. من وقتی که اومدم اینو بسازم دیدم پول ندارم واقعا و قرار بود یکی از دوستان اسپانسر من بشه و متاسفانه وقتی که شروع کردم به کار جواب تلفنم نداد. استوری کردم گفتم من میخوام این کار رو انجام بدم و جدی ام توش، حتما این کار رو انجام میدم. یکی از دوستام خارج از ایران گفتش که چقدر سرمایه میخواد؟ گفتم نمیدونم، من حالا میخوام وسیله بخرم شروع بکنم. گفت تو من الان 10 میلیون برات میریزم، میگم بچه‌ها برات بریزن، هر چقدر پول کم آوردی به من بگو. ساختش نزدیک 50 تومان هزینه بود. سال 98. نه این این پارسال. آها خب پارسال 98 که من آسیبم بود. بعد یه سال بعد هندبایک 99 اولین هندبایک هم ساختم. 1400 این ساخته شد. 2 تا دیگه هم ساخته بودم. 1401 این تکمیل شد. بعد هر سال یکی ساختم. یعنی چون شغل من این نیست، من باید حرفمو داشته باشم، کارمو داشته باشم، بتونم از اون توی اینا تزریق بکنم. درست. عملا اینو پارسال که ساختیم دوستم گفتش که همه چیز اوکیه ولی اسمشو من انتخاب بکنم. گفتم چشم. اسم کاروانم شد الیه. یعنی چی؟ الیه نماد یک زن قدرتمنده، یک پروانه‌ای که پیله در میاد. یه فیلم بوده که نمادش این بوده و اون اسمو من گذاشتم، با افتخارم گذاشتم، اسمشو گذاشتم الیه و واقعا یه پیله است که خودم از توش در میام. اون پروانه هم میخوام بال در بیارم ازش، چون دیگه توش استراحت هم کامله. با احترام به همه خانمای عزیزی که علاقه به سفر دارن، بانوان ایران زمین، هر جای دنیا که هستید، امیدوارم این برنامه، این گفتگو، این انگیزه در شما ایجاد کرده باشه که بتونید شما هم مسیر سفرهاتون رو بچینید، شروع بکنید و منتظر پشتیبان و پشتوانه و اینا نباشید. دمت گرم سهیل عزیزم. اینجا رادیو کمپره.